امروز شهبال میرزایف 27 ساله می شود. جوانی که در سربازی معیوب شد زیاده از 5 سال می شود بستری است. از زمان لاتوکوب تا کنون شهبال تحت نظارت پزشکان است. او میگوید روزهای آخر وضعش تغییر یافته است. شهبال کنید در روز تولد یک دستور بردار چی میشه؟ حرکت میکنه. خوب. پایم حرکت میکنه خیلی کم اتاق طبابتی شهبال در این روز پر آدم بود. او در این روز فقط یک آرزو دارد. امروز به شهبال خبر رساندند که با طبیبان ازبکستان مشورت شده است و او را به تاشکند میبرند. شهبال میرزایف در سربازی لاتوکوب شد. سرایوسط نیروهای مرزبانی تاجیکستان با قرار دادگاه به او حدود 40,000 سامانی جبران پرداخت.